تا حالا این حس رو داشتی؟ تو سکوت نصف شب وقتی دنیا خوابه و تو با فکرات تنهایی. یه حس عجیبی که درست زیر پوستت حسش میکنی. نه دقیقاً ترسه، نه دقیقاً نگرانیه. بیشتر شبیه یه جور سرگیجه است. همون سرگیجه‌ای که وقتی لبه پرتگاه زندگی خودت وای میستی و به اون همه احتمالات بیشمار پیش رود نگاه میکنی بهت دست میده. اگه یه شغل دیگه انتخاب میکردم چی؟ اگه به یه شهر جدید میرفتم چی؟ اگه حرف دلمو میزدم چی؟ این حس یه ایراد نیست. نشونه این نیست که تو مشکلی داری. این یه بخش اساسی و جدا نشدنی از آدم بودنه. و بیشتر از 150 سال پیش یه مردی عمیقاً به روح آدمیزاد نگاه کرد و برای این حس یه اسم گذاشت. اون فقط یه فیلسوف نبود، یه راهنما بود برای اونایی که گم شدن، یه پیامبری برای دنیای درون. اسم اون سورن کیرکگور بود و پیامش برای تو همین الان از هر زمان دیگه‌ای مهمتره. اینجا بیدارگره. امروز ما فقط قرار نیست در مورد این حس حرف بزنیم. قراره یاد بگیریم چطور مهارش کنیم. قراره همون اضطرابی رو که جلوتو میگیره تبدیل کنیم به سوخت بزرگترین دستاوردهات. اگه آماده ای عمیق‌ترین اضطرابات رو به بزرگترین متحدین خودت تبدیل کنی، به گسترش این آگاهی کمک کن. همین الان دکمه لایک رو بزن، کانال خودت یعنی بیدارگر رو سابسکرایب کن و زنگوله نوتیفیکیشن رو هم فعال کن تا به محض انتشار ویدیو جدید از اون باخبر بشی. بخش اول، سرگیجه آزادی، نامگذاری اون نیروی پنهان. سورن کیرکگور متولد 1813 تو کوپنهاگ مردی بود که با دنیا کلنجار میرفت. اون به فلسفه های بزرگ و پیچیده زمان خودش نگاه میکرد و جز یه سری بازی های فکری توخالی چیزی نمیدید. اونا ساختارهای زیبا و منطقی بودن، اما سرد بودن. اونا هیچی در مورد واقعیت به هم ریخته، ترسناک و هیجان انگیز زنده بودن برای گفتن نداشتن. این نارضایتی عمیق اون رو به سمت ترسیم نقشه جغرافیایی درونی تجربه انسان کشوند. و اولین علامتی که روی این نقشه مشخص کرد همون حسی بود که هممون میشناسیم: اضطراب. حالا باید خیلی واضح بگیم اضطرابی که کیرکگور ازش حرف میزنه یه اختلال اضطراب پزشکی نیست، یه نقص فنی نیست، بلکه واکنش طبیعی و کاملا درست روح ماست به یه حقیقت تکان دهنده، واقعیت مطلق و ترسناک آزادی خودمون. از همون لحظه‌ای که به دنیا اومدی تو به دنیایی از عدم قطعیت بی نهایت پرتاب شدی. هر روز با انتخاب‌هایی روبرو میشی که مسیر زندگی تو رو میسازن. هیچ نقشه از پیش تعیین شده ای، هیچ دفترچه راهنمایی وجود نداره که پایان خوش رو تضمین کنه. هر قدمی که برمیداری یه قماره. شغلی که انتخاب میکنی، آدمی که عاشقش میشی، باورهایی که داری، همش روی دوش خودته. اون حس عمیق و ناآرامی که موقع تصمیم گیری های بزرگ زندگی به سراغت میاد، اون خود اضطرابه. این حس یعنی در کردن اون اقیانوس پهناور و ناشناخته چیزهایی که میتونست باشه و این حقیقت سرد که تو و فقط خودتو کاپیتان این کشتی هستی. کیرکگور این حس رو با قدرتمندترین کلماتش بی‌نقص تعریف کرد: اضطراب سرگیجه آزادیه. همون سرگیجه‌ای که بهت دست میده وقتی میفهمی همونقدر آزادی که از زندگیت یه شاهکار بسازی، همونقدرم آزادی که بذاری به ویرانی کشیده بشه. این آزادی عظیم، این مسئولیت بنیادین در قبال وجود خودمون اونقدر عمیقه که میتونه گیجمون کنه، میتونه کاملا فلجمون کنه. و تو دنیای مدرن ما این حس دیگه انگار دوپین کرده. ما بمباران انتخاب‌های بیشماریم، غرق اطلاعاتیم و زندگی‌های بی‌نقصی که تو فضای مجازی می‌بینیم مثل یه یادآوری دائمی دنبالمونن. یادآوری اون بی‌نهایت زندگی دیگه‌ای که میتونستیم داشته باشیم فقط اگه همه انتخاب‌هامون درست بود. بخش دوم، تنها راه درمان پیدا کردن حقیقتی که برای تو حقیقت داشته باشه. اما اینجاست که کیرکگور از یه فیلسوف وحشت تبدیل میشه به یه استاد راهنما.
اون اضطراب رو یه نفرین نمیدید که باید با دارو یا حواس پرتی حذفش کرد. اون اضطراب رو به چشم یه سیگنال امیر میدید، یه تجربه ضروری که کلید رشد شخصی و وجودی ما تو دستای اونه. اون باور داشت که مرز بین یه زندگی تمام و کمال و یه زندگی پر از پوچی ساکت فقط با یه چیز مشخص بشه، اینکه ما چطور به اون سرگیجه واکنش نشون میدیم. راه حل اون پیدا کردن قطعیت نبود، بلکه پرورش شور و اشتیاق بود. کیرکگور میدونست که تنها راه کشتیرانی تو اقیانوس خروشان عدم قطعیت پیدا کردن یه لنگره، اما اون لنگر تو دلایل عینی، اثبات علمی یا چیزایی که جامعه و خانواده و دوستات بهت میگن مهمه پیدا نمیشه، بلکه تو چیزی پیدا میشه که اون بهش میگفت حقیقت ذهنی. حقیقت ذهنی این نیست که حقایق رو از خودت بسازی، معنیش اینه که حقیقتی رو کشف کنی که برای تو اهمیت شخصی و اصیل داره، حقیقتی که تو عمیق‌ترین نقطه وجود طنین انداز میشه، همونی که روحت رو به آتیش میکشه. اون نوشت و بذار این کلمات عمیقاً به دلت بشینه: مسئله حیاتی اینه که حقیقتی رو پیدا کنم که برای من حقیقت داشته باشه، ایده‌ای رو پیدا کنم که حاضر باشم براش زندگی کنم و بمیرم. این خود قصاره فلسفه اونه. اون یه چیز چیه؟ یه تلاش خلاقانه، یه عشق عمیق، یه مأموریت شخصی، یه آرمان. اون یه چیزی که اونقدر قدرتمند در درونت رزونانس ایجاد میکنه که به زندگیت معنا، هدف و جهت میده. چیه؟ اون چه ایده‌ایه که حاضری تمام وجودت رو به پاش بریزی، حتی اگه هیچ کس درکش نکنه، حتی اگه هیچ تضمینی برای پاداش وجود نداشته باشه. این دنبال کردن همین شور و اشتیاقه که ریشه در حقیقت ذهنی تو داره که اضطراب رو از یه زهر فلج کننده به یه نیروی محرکه قدرتمند تبدیل میکنه. بهت دریغی میده که به پیش بری حتی وقتی طوفان شدیده و ساحل رو نمیبینی. بخش سوم، جهش ایمانی، اقدام در برابر ابدیت. اما یه گیری داره. پیدا کردن و زندگی کردن با این حقیقت به یه چیز ترسناک نیاز داره. از ما میخواد که از محدوده عقل مرسوم و هنجارهای اجتماعی فراتر بریم. از ما میخواد کاری رو بکنیم که کیرکگور بهش میگفت جهش ایمانی. و این جهش فقط یه مفهوم دینی نیست، یه مفهوم وجودیه. این جهش یه تعهد عمیق و عاطفیه به اصالت تجربه ها و آرزوهای خودت، حتی وقتی نمیشه اونها را به صورت عینی اثبات کرد. مثل اون هنرمندیه که شغل ثابت و معقولش رو ول میکنه تا دنبال هنرش بره بدون هیچ تضمینی برای موفقیت. مثل اون کارآفرینیه که همه چیزش رو روی یه ایده‌ای سرمایه گذاری میکنه که بقیه میگن دیوونگیه. مثل کسیه که با وجود آگاهی کامل از خطر دلشکستگی خودش رو متعهد به دوست داشتن یه نفر دیگه میکنه. این جهش ایمانی یعنی تمایل به در آغوش کشیدن عدم قطعیت، یعنی پا گذاشتن به بیرون از منطقه امن باورهای جمعی و روبرو شدن با اضطراب‌هایی که از قدم گذاشتن تو مسیر خودت به وجود میاد. چون به قول کیرکگورد جایگزین این کار استیصال و ناامیدیه. وقتی ما اجازه میدیم اضطراب فلجمون کنه، وقتی توهم امنیت رو به ریسک جهش ترجیح میدیم، راکد میشیم، تو چرخه تردید، ترس و فرصت‌های از دست رفته گیر میافتیم. زندگیمون تیکه پاره میشه و وقتی این ناامیدی ساکت رو حس میکنیم، چیکار میکنیم؟ دنبال فرار میگردیم. کیرکگور دنیای مدرن پر از حواس پرتی ما رو حتی قبل از اینکه وجود داشته باشه دیده بود. اون نسبت به هر رفتاری که اضطراب ما رو بی‌حس میکنه اما در نهایت جلوی رشد شخصی ما رو میگیره هشدار داد. چه سرگرمی‌های بی‌هدف باشه، چه مصرف مواد یا افتادن تو تله بیش از حد مشغول بودن، این حواس پرتی‌ها توجه ما رو از سوالات و چالش‌های عمیق‌تری که ما رو به سمت خودشکوفایی هل میدن منحرف میکنن. اونا مشکل رو حل نمی‌کنن، فقط صدای نویز پس زمینه رو اونقدر زیاد میکنن که ما صدای سکوت رو نشنویم. نتیجه گیری، اضطراب تو قطب نمای توه و اینطوریه که میرسیم به قدرت و اهمیت اضطراب. تو جامعه‌ای که اغلب بهش برچسب ضعف یا بیماری میزنه، دیدگاه کیرکگور یه مکاشفه رهایی بخشه. اضطراب یه واکنش طبیعی و اجتناب ناپذیره به طبیعت ناآرام، گیج کننده و نامطمئن هستی. این نشونه این نیست که تو خرابی، نشونه اینه که بیداری. زندگی هیچ وقت کاملا با ثبات یا خالی از ترس نخواهد بود. هیچ وقت یه زمان بی‌نقص و ایدئال برای اقدام کردن وجود نخواهد داشت. هیچ وقت تضمینی وجود نخواهد داشت. در مواجهه با تصمیم‌های غیر ممکن و عدم قطعیت خرد کننده،
کیرکگور ما رو تشویق میکنه تا انتخاب‌هایی بکنیم که اوج و عمق ناشناخته ها رو دنبال کنن. فلسفه‌اش به ما یادآوری میکنه که اضطراب یک جنبه ذاتی از آگاهی انسانه. این بهای آزادی ماست، اما میتونه نیروی محرکی به سمت بزرگی هم باشه. اضطراب یک قطب نماست که دقیقاً به سمت بخش‌هایی از زندگی تو اشاره میکنه که به شجاعتت، به شور و اشتیاقت و به جهش ایمانی تو نیاز دارن. با پذیرفتن اضطرابت، با یاد گرفتن این که چطور باهاش زندگی کنی و با برداشتن اون گام‌های شجاعانه به سمت چیزی که برای تو معنا و هدف شخصی داره، میتونی زندگی داشته باشی که فقط توش زنده‌مونی نمی‌کنی، بلکه عمیقاً صادقانه و زیبا زندگی می‌کنی.